امروز نیمخط داستان یکی از دوستان خودم هست به اسم مریم. چند روز پیش با من تماس گرفت و گفت دوست داره که اتفاقهایی رو که توی زندگیش افتاده رو برام تعریف کنه. شاید شنیدن این داستان کمک کنه آدم‌ها آگاهانه تر وارد رابطه ها و دوستی هاشون بشن، با دوست داشتن و اعتماد بجا و در عین حال با رعایت مرزهای خودشون. شاید همین مرزها بتونه خیلی از رابطه ها رو سالمتر و ماندگارتر نگه داره. مریم شروع کرد به تعریف کردن. من یه دوست داشتم، اسمش سوگل بود. از دوران راهنمایی با هم بودیم. از اون دوستی هایی که وقتی اسم طرف میاد نصف خاطرات نوجوانیت هم باهاش برمیگرده. مدرسه، خنده هامون، گریه هامون، حرف هایی که شاید هیچ کس دیگه ازشون خبر نداشت. سالها کنار هم بزرگ شدیم. برای من سوگل دیگه فقط یه دوست نبود. رفاقت ما سالها بود که از تعریف یک دوستی معمولی عبور کرده بود و تبدیل شده بود به چیزی شبیه یک رابطه خواهرونه. اون رو یکی از اعضای خانواده‌ام می‌دیدم، کسی که حضورش توی زندگیم اونقدر طبیعی شده بود که هیچ وقت تصور نمی کردم روزی برسه که زندگی من ادامه داشته باشه اما اون دیگه جایی در اون نداشته باشه. سالها گذشت، شرایط زندگی من تغییر کرد و مجبور شدم مهاجرت کنم. مهاجرت اصلاً برای من شروع آسونی نداشت. یه کشور جدید، یه زبان جدید، یه کار جدید و سخت‌تر از همه شروع کردن دوباره از صفر. تقریباً هر روز با هم در ارتباط بودیم. من از اتفاقهای زندگیم براش میگفتم و اون هم از زندگی خودش. فاصله جغرافیایی بین ما زیاد شده بود اما صمیمیتمون هنوز همون بود. کم کم شرایط زندگی من بهتر شد. کار بهتری پیدا کردم، زندگیم آرومتر شد و با همسرم آشنا شدم و ازدواج کردیم. بعد از سالها سختی بالاخره احساس می کردم زندگی داره روی روشنترش رو هم به من نشون میده. و عجیب اینجا بود که درست از همین زمان رابطه من و سوگل هم شروع کرد به تغییر کردن. اول خیلی جدی نگرفتم. تماساش کمتر شد، پیامهاش کوتاه‌تر شد. گاهی چیزی رو با ذوق براش تعریف می‌کردم و جوابی که می‌گرفتم سرتر از چیزی بود که ازش انتظار داشتم. کسی که قبلاً برای کوچکترین اتفاق زندگی من هیجان زده میشد، کم کم انگار دیگه حتی حوصله شنیدنش رو هم نداشت. با خودم میگفتم شاید گرفتاره، شاید حالش خوب نیست، شاید توی زندگیش مشکلی داره و نمیخواد دربارش حرف بزنه. دلم نمیخواست زود قضاوتش کنم. حتی بیشتر من تماس میگرفتم تا اینکه یه روز متوجه شدم اگه من زنگ نزنم دیگه خبری از سوگل نمیشه. این فاصله آروم آروم بیشتر شد. ولی حتی اون موقع هم فکر نمی کردم پشت این سردی چیزی بیشتر از یک فاصله معمولی وجود داشته باشه، تا اینکه یه روز همسرم اومد کنارم و گفت میخوام یه چیزی نشونت بدم. گوشیش رو داد دستم، پیام رو باز کردم. اسم فرستنده رو که دیدم چند ثانیه فقط به صفحه خیره شدم. سوگل بود. همون آدمی که سالها فکر می‌کردم خواهرمه. برای همسرم نوشته بود قصد دخالت توی زندگیتون رو ندارم. فقط فکر کردم بهتره حقیقت رو بدونید. کسی که باهاش ازدواج کردی اون آدمی نیست که فکر می‌کنی. و بعد شروع کرده بود از گذشته من نوشتن. از چیزهایی که سالها قبل از روی اعتماد براش تعریف کرده بودم.
بعضی چیزها واقعیت داشت، بعضی تغییر کرده بود و بعضی حرفها اصلاً حقیقت نداشت. اما اون لحظه برای من مهمترین مسئله این نبود که کدوم جمله بود و کدوم دروغ. من فقط اسم فرستنده رو نگاه می کردم. چیزی که من رو شکست اون پیام ها نبود، آدمی بود که اون پیام ها رو نوشته بود. اگر کسی بود که همیشه با من مشکل داشت شاید حتی تعجب هم نمی کردم. اما این آدم کسی بود که سالها فکر می کردم خواهرمه. تلخترین زخم رو همیشه دشمن نمیزنه، گاهی دستی میزنه که سالها خیال می کردی جای امن توست. من خودم از ضعف‌هام براش گفته بودم، از اشتباهاتم، از روزهای بد زندگیم، از چیزهایی که شاید حتی گفتنش برای خودم هم آسون نبود. و حالا می دیدم همون حرفهایی که روزی در امنیت یک دوستی گفته شده بود داشت از همونجا علیه من استفاده می شد. بعضی خیانت‌ها از دونستن راز تو شروع نمیشن، از روزی شروع میشن که کسی تصمیم میگیره حرمت دونستن اون راز رو نگه نداره. اون لحظه تازه فهمیدم اعتماد چقدر چیز عجیبیه. سالها طول میکشه تا ساخته بشه، ولی گاهی برای فرو ریختنش فقط چند ثانیه کافیه. همسرم کنارم نشست، دستم رو گرفت و گفت من تو رو با حرف دیگران قضاوت نمی کنم. من با تو زندگی کردم و آدمی که من میشناسم همون آدمیه که هر روز صادقانه کنار منه. اگر چیزی از گذشتت بوده که دوست داشتی بدونم، ترجیح میدادم یه روز خودت برام تعریفش کنی، و اگر هم چیزی بوده که نمیخواستی دربارش حرف بزنی، اون هم حق تو بوده. بعد گفت فقط از این اتفاق یه چیز رو یاد بگیر، هر چقدر هم کسی رو دوست داشته باشی لازم نیست تمام دریچه های دلت رو به روش باز کنی. بعضی از اتاقهای درون آدم باید همیشه کلیدش دست خودش بمونه. این حرفش برای من موندگار شد، چون تا اون روز فکر می کردم رفاقت واقعی یعنی آدم در برابر رفیقش هیچ پرده‌ای رو روی دلش نکشه. اما شاید من اشتباه می کردم. شاید صمیمیت یعنی نزدیک شدن، نه بی‌مرز شدن. آدم میتونه کسی رو از ته دل دوست داشته باشه و بهش اعتماد کنه، اما باز هم بخشی از حریم خودش رو برای خودش نگه داره. چون مرز دیوار بین آدم ها نیست، گاهی همون خط باریکیه که احترام رو زنده نگه می داره. اون شب اصلا خوابم نبرد، هی گوشی رو باز می کردم، نه برای اینکه دوباره پیام ها رو بخونم، فقط برای اینکه اسمش رو ببینم. انگار ذهنم نمیتونست بین دو تصویر کنار بیاد. سوگلی که سالها دوستش داشتم و سوگلی که حالا این پیام‌ها رو نوشته بود. اون شب درد اصلی من فقط ترس از خراب شدن زندگیم نبود. همسرم کنارم بود، به من اعتماد داشت و زندگیمون سر جاش بود. درد اصلی من از دست دادن دوستی بود که سالها فکر می کردم بخشی از خانوادمه. من برای دوستی عزاداری می کردم که آدمش هنوز زنده بود، ولی خودش برای من تموم شده بود و شاید این یکی از عجیب ترین شکل‌های از دست دادنه. گاهی کسی نمی میره، اما جایی که در قلب تو داشته برای همیشه خالی میشه. مدتها بعد هنوز از خودم میپرسیدم چرا؟ من چه کاری باهاش کرده بودم
کی بهش بدی کرده بودم؟ چه اتفاقی افتاده بود که اون همه سال دوستی به اینجا رسیده بود؟ هیچ وقت جواب قطعی پیدا نکردم. اما وقتی سالهای اخیر رابطمون رو در کنار هم گذاشتم، یه چیز برای من قابل توجه بود. هر چقدر شرایط زندگی من بهتر می شد، فاصله سوگل بیشتر می شد. وقتی من توی سختی بودم کنارم بود. وقتی مهاجرت کرده بودم و از صفر شروع می کردم، ساعتها حرف می زدیم. اما وقتی کارم بهتر شد، وقتی زندگیم آرومتر شد، وقتی ازدواج کردم و بالاخره بعد از اون همه سختی احساس کردم خوشحالم، انگار خوشحالی من دیگه برای اون خوشحال کننده نبود. اونجا بود که برای اولین بار به این فکر کردم که شاید بعضی آدم‌ها بدون اینکه حتی بفهمیم سالها در یک رقابت خاموش با ما زندگی میکنن. تا وقتی دو زندگی در یک سطح پیش میره چیزی دیده نمیشه، اما گاهی رشد یکی از آدم‌هاست که چیزهایی رو در رابطه آشکار میکنه که سالها پنهان مونده. وقتی مریم این قسمت رو برای من تعریف میکرد خیلی به حرفش فکر کردم. واقعیت اینه که ما هیچ وقت نمیتونیم با قطعیت از دل آدم‌ها حرف بزنیم. من هم نمیخوام بگم دلیل رفتار سوگل حتما حسادت بوده. ممکنه دلایل دیگری هم وجود داشته باشه که ما ازشون خبر نداریم. اما یک چیز درباره حسادت قابل تأمله. حسادت معمولاً با نفرت شروع نمیشه. خیلی وقتها با یک مقایسه ساده شروع میشه. بعد آدم‌ها کم کم به جای دیدن داشته‌های خودشون مدام زندگی دیگری رو اندازه میگیرن و وقتی خوشبختی یک نفر تبدیل بشه به یادآوری چیزی که خودت نداری، ممکنه حتی محبتی که زمانی واقعی بوده زیر فشار همون مقایسه تغییر کنه. به قول سنکا در کتاب درباره خشم، کسی که خوشبختی دیگری آزارش می‌دهد هرگز خوشبخت نخواهد بود. به نظرم این جمله خیلی حرف توی خودش داره، چون حسادت شاید با نگاه کردن به زندگی یک نفر دیگه شروع بشه، اما چیزی که کم کم از بین میره آرامش زندگی خود آدمه. برای من این داستان فقط درباره خیانت یک دوست نبود، درباره مرز هم بود. اینکه بدونیم کدوم بخش از زندگیمون رو با چه کسی و تا کجا در میون بذاریم. چون آدما تغییر میکنن، شرایط تغییر میکنه و رابطه ها هم ممکنه شکل دیگری پیدا کنن. چیزی که امروز از روی عشق و اعتماد به کسی میگی، ممکنه سالها بعد وقتی شکل رابطه تغییر کرد معنای دیگه‌ای پیدا کنه. به نظرم تمام این داستان توی همون چند کلمه خلاصه میشه. مریم گفت من هنوز گاهی دلم برای اون دوستی تنگ میشه، برای سوگلی که فکر میکردم میشناختم، ولی دیگه دنبال جواب دادن یا تلافی کردن نیستم. فهمیدم بعضی آدم‌ها رو لازم نیست مجازات کنی. کافیه دیگه اجازه ندی به جایی از زندگیت برگردن که یک بار حرمتش رو شکستن. و من میخوام حرف امروزم رو با این جمله تموم کنم. اگر کسی رو دوست دارید از رشدش نترسید. موفقیت اون چیزی از ارزش شما کم نمیکنه و اگر یک روز دیدید برای حفظ یک رابطه مجبورید خوشحالیتون رو پنهان کنید، موفقیتتون رو کوچیک کنید یا خودتون رو کمتر از چیزی که هستید نشون بدید تا طرف مقابل ناراحت نشه، شاید بد نباشه دوباره به اون رابطه نگاه کنید. اگر شما هم تجربه یا داستانی از زندگی دارید که فکر میکنید شنیدنش برای
بقیه مفید باشه لینک کانال تلگرام رو تو قسمت توضیحات براتون حتما خواهم گذاشت. شاید داستان بعدی که اینجا تعریف میکنم داستان زندگی شما باشه. مراقب خودتون و دلهاتون باشید. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدارتون.